در اولی بهاری سالی 1847 در شهری ادینبورگ در شاتلندیا یک پسرچه تولد می شود. او را الکساندر نام میگذارند و قصه الکساندر با قصه هر یکی ما و شما دوستان ربط دارد. بیایید گوش میکنیم. الکساندر در یک عائله میانه تولد می شود. پدرش در دانشگاه درس میدهند، مادرش خانه‌شینند. 2 برادر دارند. خواندن الکساندر نیز میانه است، نه خوب نه بدی بد. در سن 12 سالگی الکساندر یک ناخوشی در عائله‌شان رخ میدهد. مادر الکساندر با مرور وقت شنواییش را گم کردن را شروع میکند، یعنی با مرور وقت کر می شود. الکساندر مادرش را به نهایت دوست می دارد و برای همین در چاره‌بینی ها، در چی نمود صحبت ها باشد، در نزد مادرش می نشیند و همان چیزهایی که دیگران گفته شده است در پیشانی مادرش تکرار میکند بلندترک و از همان ویبراسیون همان آوازها مادری او درک میکند که چی گپ رفته ایستاده است. و همین ناخوشی، همین بدبختی در عائله آنها در دل الکساندر یک شراره را بیدار میکند. الکساندر همه چیزی که با آواز، با قبول آواز، با انتقال آواز، با برآوردن ساختن آواز دخل دارد مطالعه کردن را شروع میکند. یک روز او در یک موزه یک اسباب را میبیند که به طور صنعی، تصور کنید عصر 19، به طور صنعی آواز انسان را میسازد و او جستجو میکند، می‌یابد همان اختراعگران آلمانی که این اسباب را وقتش اختراع کردند، کتاب آنها را از زبان آلمانی با یک مشکلی به زبان انگلیسی ترجمه میکند، میخواند، مطالعه میکند. افسوس در این دوره باز یک بدبختی دیگری وزبین عائله آنها را گرفتار میشد. اول اکاش ملویل، بعدتر دادرش ادوارد از بیماری سیل از دنیا میگذرند و تنها یک فرزند الکساندر زنده میماند. برای الکساندر را گم نکردن پدر و مادر او نیت میکنند به خارج سفر کردن و اول به کانادا میکوچند و از آنجا الکساندر به امریکا میگذرد و باز همان چیزهایی که به موضوع آواز شنوایی دخل دارد با همانها مشغول شدن را دوام میدهد. او در مکتبی کران و گونگان باستون درس میدهد. چطور لبها را خواندن، چطور آواز برآوردن، چطور شنیدن تا حد امکان. یک چند شاگرد میگیرد، بعدتر مکتب خود را میگشاید و همه چیزی که به موضوع آواز، انتقال آواز دخل دارد آموختن را دوام میدهد. شبها او آزمایش ها، اکسپریمنت های خود را دوام میدهد که یک اسباب میخواهد سازد، یک آلاتی که آواز آدم را قبول کند، آن را طریق سیمها انتقال داده تواند و باز یک جای دیگر او را ساخته تواند. شب و روز مهنت کرده ایستاده است، روزانه درس میدهد، شبانه آزمایش ها میکند، سنجش ها میکند، مطالعه میکند، اما تا حال مهنت هایش نتیجه نداده ایستادند. او بعدتر باید حقوق شناسی موفق شناس میشود. آن نفر با این کس مبلغ گذاری میکنند، میستر هابرد. او با یک مهندسی ماهر توماس واتسون شناس میشود که در مسئله های مهندسی همین مسئله خیلی خوب فهمیش دارند و باز یک مبلغ گذار دیگر با آنها همراه میشود، توماس ساندرز. و در یک جایگی دستجمعانه آنها همان مهنت خود را ادامه میدهند. شب و روز سنجش ها و آزمایش های خود را دوام میدهند، خیلی مشقت میکنند و نهایت سال 1875 آنها در اختراع تلفن موفق میشوند. خیلی خرسندند، خوشحالند، همان آرزوی دیرینه نهایت جامه عمل پوشید. خیلی خرسندند و اکنون میخواهند با کارهای خود، با درس دادن، با دیگر کارها مشغول شوند و همین پتنتی تلفن را که او را یک سال پس پتنت میکنند، همین پتنت را میخواهند و شرکتی عظیمترین، یکی از عظیمترین شرکت های همان دوره، وسترن یونین تلگراف فروشند.
آن دوره برای انتقال معلومات از یک کنج شهر به دیگر کنج، از یک کنج دولت به دیگر تلگراف استفاده میشد. تکنولوژی از همه پیش همون بود و در این تکنولوژی از همه شرکتی بزرگ وسترن یونیون تلگراف بود و با مانند یک تارتنک در تمام گوشه و کنار امریکا تارها سیم‌های تلگرافی وسترن یونیون کشواله میشدند. وقتی این دوستانی ما نزد وسترن یونیون میآیند، راهبری وسترن یونیون نگاه میکنند به تلفن، میخندد، میگوید این بازیچه است، به این کسی کار نمیگیرد وقتی مرا نگیرد. خب واقعا در همان دوره گردی تلفن خواطرهای گوناگونی از بعضی‌ها فکر میکنن این جادوگری از بعضی دیگر خواطرها دارند، اما نوابسته از همین مشکلات این دوستان ما خلاصه میکنند که خود آنها یک تشکیلات بنیاد کرده کاری تلفن را دوام دهند، خودشان رشد دهند و یک تشکیلات بنیاد میکنند که تا امروز زنده است و به مبالغه در زندگی هر یکی ما و شما در شکل‌های گوناگون خیلی تأثیر رسانده است و درباره آنها اندک پس میگویم. اما این تشکیلات البته زود رشد می‌یابد، کلان می‌شود. البته مردم با تلفن بسیارتر و زیادتر گذاشتن را شروع میکنند. تلگراف الکی به کسی لازم نیست، کهنه است. وسترن یونیون از کاری کردش پشیمان است، مجبور میشود فکر میکنه چیکار کنیم، یگان کاری نو کردن در کار میکند با کدام سمت میگذرد؟ وسترن یونیون انتقال مبلغ. AT&T غالب میآید. AT&T همان شرکتی که همان 4 مؤسس بنیاد کرده بودند، امروز نامش AT&T است. AT&T کلانتر شدن میگرد، مؤسسان از دنیا میگذرند، اما AT&T افسوده است، عظیم شده ایستاده است. یک دوره آنقدر کلان میشود که کسی با او رقابت کردن نمیتواند و حکومت امریکا میآید مجبوری او را به 9 قسمت تقسیم میکند تا که اقلا یک کمی رقابت باشد در بازار. و نوبسته از همین تا امروز خودی حاضر کلانترین کارخانه در جهان از حساب دارایی ها AT&T به حساب می رود. و اگر که دوم کارخانه‌ای که از همان تقسیمات مجبوری پیدا شد ورایزن را به این جمع کنیم، در یک جایگی 900 میلیارد دلار دارایی دارند و زیاده از 300,000 نفر در این کارخانه عینی حال کار میکنند. اما مهمتر از آن دوستان، آن اختراعکاری هایی که مهندسان، عالمان، متخصصان و نفرانی که در این کارخانه طول 10 سال، قریب زیاده از 100 سال که این کارخانه است کار میکنند، عجایب اختراعکاری‌هایی میکنند که اساسی تکنولوژی و الکترونیک امروزه است. به مانند اختراع کردن ترانزیستور سال 1947 در یک گروهی از عالمان این تشکیلات ترانزیستور را اختراع میکنند و همه چیزی که ما امروز الکترونیک میگیم در اساسش ترانزیستور است. جایزه نوبل میگیرند. بعدتر عالمان این کارخانه یک تکنولوژی به نام CCD سنسور میبرند که همون عکس گرفتن را در شکل رقمی دیجیتال فوتو در اساس همین است و همه چیزایی که رقمی نوارگیری است در اساس همین است. پیشتر فیلم بود در یادتون باشد. اینها هم جایزه نوبل میگیرند. برنامه یونیکس در این کارخانه اختراع می شود، برنامه B, C, C++ و دیگر برنامه ها و به مانند همین 10,000 پتنت دارند که ساحه های گوناگون از برادبند اینترنت تا فایبر اپتیکس تا موبایل اینترنت، موبایل کمیونیکیشن، سولار پنلز، دیگر و دیگر و دیگر 10,000 پتنت و اختراعکاری ها. و بار دیگر میگم به مبالغه در زندگی میلیاردها نفر در بهتر کردن صفت زندگی آنها نقش خود را میبازند. مقصد از این قصه در چیست؟ در 4 درس. درس یکم، در هر یک نارسایی یک حکمتی هست. اگر در 12 سالگی الکساندر مادرش شنواییش را گم نمی‌کرد، اگر همین ناخوشی، اگر همین نارسایی نمی‌بود، آیا همان شراره در دل الکساندر پیدا می‌شد؟ آیا همین قدر اصرارگاری می‌کرد؟ تحت سوال است. در هر یک کمبودی دوستان یک برکتی هست یافتن در کار. دوم درس این قصه نیتی نیک و مهنت دوستی. البته الکساندر نیتی نیک داشت. او میخواست که به مردم یک فایده ای رسد.
آواز رو انتقال داده توانند، شنیده توانند و خیلی مهنت کردند. در یک جایگی آنها خیلی حرکت و مشقت کردند و تمامی چیزهایی که امروز جهان را تغییر میدهند در اساس نیت نیک و مهنت دوستی هستند. اگر که ما حرکت و مهنت کنیم اما در اساسش یک نیت نیک نباشد دوستان، او حرکت و مهنت ما چی معنا دارد؟ اون را خوشبخت هم کردن نمیتواند. و اگر که ما نیت نیک داشته باشیم و در برابر این حرکت و مهنت نکنیم، اون نیت نیک ما یک گپی خالی است، یگان معنای هم ندارد. هر دوی همین مهم است برای جهان را بهتر کرده توانستن. سیوم درس ما این درس یک جایگی و دست جمعی. الکساندر بل تنها نتوانست تلفن را اختراع کند. توماس واتسون تنها نمیتوانست تلفن را اختراع کنند. هابارد و یا توماس ساندرز تنها نمیتوانستند. در یک جایگی دست جمعانه آنها این کار کردند و بعد از آنها نیز چندین نفرانی که در این کارخانه کار میکردند و زندگی را بهتر میکردند، اختراعکاری‌ها میکردند، همیشه یک جایگی و دست جمعانه این کار را میکردند. و تو فایل همان صدها دیگر نفرانی که در این کارخانه بودند در همراهی این اختراعکاری‌ها را میکردند. برای جهان بهتر کردن یک جایگی و دست جمعی خیلی مهم است. و چهارم، ناباوری طبیعی است. طبیعی است که وقتی آنها نزد وسترن یونیون رفتن، وسترن یونیون شاید کمی ناپسندی کرد. این طبیعی است. ناباوری زیاد می شود در پیشرفت کارهای عظیم. باید ایستادگی کرد، باید راه را دوام داد. همین 4 درس. بیاید اکنون به الف میگذاریم. سلام علیکم، دیر هم باشد. چون امروز مرا نصیب گشته است ایفزه را، زوشا، فردوس و خودم را تمثیل کنم. من میخواستم درباره مقصدهای الف به شما بار دیگر یادآور شوم. یکم مقصد الف گفتیم این همون است که هر یک نفری که در الف کار میکند بهترین ورسی خود شده تواند. بهترین عزیزه، بهترین بختیار، بهترین فرزانه، بهترین دلیر، بهترین امید، بهترین منیژه، بهترین عبدالله. برای این چیز شرایط ها مهیا کنیم. آن نفران رشد یابند، آن نفران چالش های نو به نو داشته باشند، آن نفران مشکلی های داشته باشند که حل کنند، آن نفران از همه مهم از یکدیگر رنگ گیرند. برای بنده با ماها نشستن و مثل آنها از نور آنها بهره گرفتن یک شرف است. با ماه شینی ماه شی میگویم. دوم مقصد ما گرد و اطرافمان را بهتر کردن، وطنمان بهتر کردن، تاجیکستان را، ازبکستان را بهتر کردن. و سوم مقصد ما از آن هم وسع‌تر فکر کرده جهان را بهتر کردن است. و ما باز یک مقصد دیگر داریم. یک مقصدی که تا امروز درباره‌اش گپ نمی‌زدیم. مخفی بود. اما مقصد جدی است. مقصدی مهم است. امروز وقتی آمده است که با شما آشکار درباره 4 مقصد الف صحبت کنیم. 4 مقصد الف غفور را از آش سیر کردن است. غفور بیاد باشه دوست می‌دارد. ما هم غفور بیاد دوست می‌داریم. برای باید غفور از آش سیر کنیم. شوخی می‌کنیم البته. یگان هدف پنهانی نداریم. مقصد برآمد امروزه من جهانی شوی الف است. برای این بیاید به همین هدف الف یک زیادتر نگریم. ما می‌خواهیم با کمک ساحه مالیه، ساحه تکنولوژیا و معارف جهان را بهتر کنیم. برای چی جهان را بهتر کنیم؟ آیا نیاز دارد برای بهتر شوی؟ برای چی با ساحه مالیه، برای چی با ساحه تکنولوژیا و برای چی با ساحه معارف این کار کنیم؟ یک تک بیاید بنگریم. بیاید از آن شروع میکنیم که در 200 سال اخیر جهان در اصل خیلی بهتر شدگی است. اگر ما یک چینک صفت زندگی را بگیریم، مثال سن سال میانه‌ای که یک نفر میتواند زندگی کند، لایف اکسپکتنسی استاتستیکی 200 سال پیش وقتی یک نفر تولد میشد، یک طفل به حساب میانه کمتر از 30 سال انتظار بود که عمر بیند. به حساب میانه زیادتر بود، البته خیلی زیادتر هم بود، 60-70 سال هم کمتر هم بسیار بود، یک چند ماه. و با مرور وقت همین رقم زیاد شد و امروز یک طفل که وقتی تولد میشد به حساب استاتستیکی تقریبا 70 سال عمر میبیند.
چند قید که البته خداوند نصیب کرده باشد، اما به حساب میانه از حساب استاتستیک امروز هم خیلی است. اما این پیشروی در جهان بسیار گوناگون است. در بعض کشورهای جهان صفت رشد انسانی خیلی بلند است، چون می‌بینید در خریطه با رنگ‌های بلندتر، و در بعضی گوشه‌های جهان نسبتاً پست است. و یا اگر با دیگر چینک نگاه کنیم، در یک روز مثال همان قسمت اهالی که کمتر از 40 سومون درآمد دارد یا کمتر از 40 سومون به اقتصادیات فایده می‌آورد، اکثریت آنها در بعض دولت‌های معین هستند، اما همان شماره‌شان کلان است. و ما و شما می‌توانیم در بهتر کردن زندگی مردم در عرصه جهانی فایده آور باشیم. من باوری دارم آن تیمی که ما امروز در الف داریم از اودای این برآمده میتواند، از اودای آن برآمده میتواند که ما وقتی که از این دنیا میرویم در پس یک چیزی گذاریم که بهتر شده است نسبت به آن دنیایی که ما در او چشم گشودیم. فکر میکنم یکی از وظیفه هامون هم همین است. ما باید قدم ها گذاریم برای این کار، چی در تاجیکستان، چی در ازبکستان، چی در پاکستان، چی از دبی، چی از لندن، برای بعض لایحه ها ما باید در فکر جهانی کردن مهنت و حرکت خود باشیم. و چرا با ساحه مالیه در این موضوع بسیار صحبت کردن ممکن، اما یکی از محرکان اساسی رشد این ساحه مالیه است و تمام بانک‌های جهان را، تمام تشکیلات‌های مالیوی جهان را یک جای کنیم، این کلانترین ساحه در جهان به حساب می‌رود. 500 تریلیون دلار دارایی‌های تمام تشکیلات‌های مالیوی جهان. و اگر 1% او را بهتر کرده توانیم، 1% استفاده بری همان را ثمره‌ناک‌تر کرده توانیم، شفافتر کرده توانیم، زودتر کرده توانیم، قلایتر کرده توانیم، آسان‌تر کرده توانیم، بهتر کرده توانیم، 5 تریلیون دلار معنی دارد. و 5 تریلیون دلار رقم کم نیست. اگر که 150 دولت جهان را از پایان روی خط شروع کنیم، مجموع محصولات داخلیشان در یک سال، یعنی که هر یک نفری که در همون 150 دولت کار میکند، از معلمان تا مهندسان تا دکتران و طبیبان و برنامه‌سازان و تمام دیگر کارخانه ها و فابریکه ها و زوادان، همه همون رو یک جای کنیم، در یک سال همین 5 تریلیون است در 150 دولت جهان. و 1% بهتر کردن ساحه مالیوی میتواند همین نتیجه را دهد. و باور کنید ساحه مالیوی بهتر کردن خیلی الکی در کار است. تکنولوژی هایش در اکثر وقت کهنه هستند، سرعتش در اکثر وقت سست است، و البته بانکداری اسلامی را در او پیش بردن، بیرق برداری بانکداری اسلامی بودن در کارشون. عین حال بانکداری اسلامی قسمی خیلی خردی ساحه مالیوی جهان است و ما و شما باید در همین سمت بسیار حرکت کنیم. یک نمونه میاریم، انتقال مبلغ‌های مهاجران در جهان، در تمام جهان در یک سال 630 میلیارد دلار است. انتقال مبلغ‌ها اکثریت آنها از مهاجران است و خراجات میانه‌اش 6% است. خیلی گران. یعنی همان طبقه اهالی که از همه آسیب پذیر vulnerable می باشد در یک سال 37 میلیارد دلار سرباری دارد. و میدونید یکی از کارخانه های کلانترین در همین ساحه کی است؟ وسترن یونین. و فکرم وقتی آمده است که باز یک چند کارخانه یا که شرکت براندو و وسترن یونین میدان خوانندو این ساحه را تغییر دهند، بهتر کنند و وسترن یونین باز ببیند گوید بیا ما یگان ساحه دیگه یابم. برای کی میشود؟ تکنولوژی امروزه باز هم همون مثال بلاکچین صدها مراتب ارزانتر و زودتر امکانیت میدهد که انتقال مبلغ بین المللی عملی شود. میشود. و به مانند همین بسیار مثال ها آوردن ممکن از اهمیت و مهمیت ساحه مالیوی جهانی. دوم، جهان را با تکنولوژی ها بهتر کردن. بسیار اچیوید است، آشکار است و درباره تکنولوژی بسیار گپ زدن ممکن. ممکنه ثمره‌ناک‌تر میکند و دیگر. یکی بیاد از دیگر چشم نگاهش کنیم. از چشم آنی که ما و شما خوب و گنده مردمی کوهستانیم. همین قطار کوه ها را میبینید. در همون کنجش در مابین یک
بیام یک قسمی همون کوه‌ها ما و شما قرار داریم. ازبکستان البته در بری ما و ما و شما به بحرها به اقیانوس‌ها دسترسی نداریم و امروز از همه راه آسانی صادر کردن مال و محصولات مثال همین چیزها طریق بحرها و اقیانوس‌ها است. چندین مراتب ارزان، آنقدر ارزان که نفرانی که به بحرها و اقیانوس‌ها دسترسی ندارند رقابت کرده قریب که نمیتوانند، به نهایت گرانتر است. تاجیکستان در دویم جا می‌ایستد از حساب آنه که چقدر گران است به تاجیکستان یک چیز وارد کردن، در جهان در دویم جا است. اما برای تکنولوژی را صادر کردن نه کشتی در کار است، نه ماشین، نه یگان چیز دیگر. تکنولوژی را از دل خود جا می‌شود آماده کرده صادر کنیم. و من باوری کامل دارم که اگر که ما توانیم در همین کمبودی، اگر کمبودی گفتن ممکن باشد، در همین چیز ما و شما یک برکت، یک حکمت ببینیم چون همان درهایی که محکم هستند و یک در گشوده است و در همان تمرکز کنیم، در رشد تکنولوژی تمرکز کنیم، نتیجه‌ای که ما داده میتونیم فرق میکند به مانند آنه که نفری که مادرش شنوایش گم میکند و به همین ساحه میل پیدا میکند، حرکت میکند، پیشروی ها میکند، نتیجه کاری او فرق میکند از نتیجه کاری یک نفری که چنین کمبودی نداشت. وقتی که نفرانی که دیگر راه ندارند و همین ساحه را انتخاب میکنند، حرکت میکنند، برکت کاری آنها دیگر است. مطمئنم که ما و شما برکت دیگر یافته میتوانیم. و برای چی؟ معارف. این هم بسیار آشکار است. به معارف چیزی نمیشود. به معارف نه تکنولوژی ها میشود، نه فینتک میشود، نه دیگر. اما خیلی ساده کرده گویم اگر ما مفتون معارفیم، ما دوست می‌داریم، ما لذت میبریم وقتی ما میبینیم نفران جوانی که یک چیز می‌آموزند، یک هنری را از خود میکنند، صفت زندگیشان بهتر شده ایستاده است. خیلی گفته بودیم پیشترک یک بال و قنات پیدا میکنند و پرواز میکنند. چقدر لذت میبریم. شکرانه در الف جوانان زیاد هستند و کم ترک هم باشد اگر که الف سبب شده باشد، یک لذت عجیب است. در الف اکادمی جوانان کار میکنند او میآموزند، بعدتر با همان کسبشان صفت زندگیشان بهتر میشود. چقدر لذتی عجیب است. و البته مشکلات هستند، بودند و میمانند. سکپتیک و ناباوری همیشه بود و میماند. ما سال 2013 بانک شدن میخواستیم دوستان، نتونستیم، نشد. و ما باور نکردم. ما نزد مبلغ گذاران میرفتیم، کسی به ما مبلغ نمیداد. شما کجا بانک شدن کجا میگفتند. از خیلی خورد شروع کردیم، با مرور وقت در سال 2020 نهایت بانک شدیم. ما یک چند مرتبه برنامه‌های بیرون خریداری کردنی شدیم، وارد کردنی شدیم، نشد. راه افتاده نشدیم. برعکس سبب شد که خودمون برنامه‌ها رو نویسیم و اون برنامه‌های عجیب هستند. از بیرون اکنون آدم‌ها گاه میپرسند که میتوانیم ما هم همین برنامه‌هاتون استفاده بریم. عجیب برنامه‌هایند. بقایشون هم زیاد است و مسئله علاوه. در اول دوستان به ما کسی باور نمی‌کرد. وقتی ما درباره امانت‌های الف نقل می‌کردیم، میگفتیم با پرینسیپ تقسیمات درآمد کار میکند 50 به 50. مردم باور نمیکرد. میگفتن چی است؟ مورد بیزنس است، چی است؟ امروز شکر خدا در تاجیکستان یکی از باورناکترین بانک ها الف است. ما وقتی که سال 2015 با ما مبلغ لازم بود، ما سرمایه میکافتیم، اون وقت ارزشمون 2.5 میلیون دلار بود. بسیاری ها دست میکشیدند و یا بعدتر سال 2019 وقتی که ارزشمون تقریبا 12 میلیون حساب کرده بودیم، مبلغ لازم بود و نزد اینوستران میرفتیم، از این چیز دست میکشیدند. امروز که اکنون 150-200 میلیون دلار ارزش داریم، همون نفرانی که در قدم‌های اول دست میکشیدند امروز سهمیه‌های الف رو خریداری کرده ایستادند، گفتن اه کاش کم وقت میخریدیم. اکنون قصه الف شده ایستادند، برای که حالا این قصه نو شروع شده ایستاده است. باوری دارم باز از این هم رقم‌های بلندتر و میرسیم، اما این رقم‌ها در نوبت اول نیست. وقتی ازبکستان رفته بودیم دوستان، یکم تکنوپارک ما را رد کرد، دوم تکنوپارک ما را رد کرد، بار دیگر سپردیم، سوم مرتبه به تکنوپارک وارد گشتیم. ما وقتی که می‌خواستیم در ازبکستان الف مال را شروع کنیم و ما اجازه‌نامه پرداختی لازم بود، یک بار به بانک مرکزی مراجعت کردیم، رد کردن، دوم بار مراجعت کردیم، رد کردن، سوم بار مراجعت کردیم، رد کردم،
ما خیره 4 بار مراجعت کردیم، در 4 مراتب گرفتیم. و امروز دوستان در ازبکستان در بین تمام کارخانه های تجارتی الف مالیه بدونه در کدام جا قرار دارد؟ در 5م جا. در یک کشوری عظیم در 5م جا هستیم از جهت سپاریدن اندازها. تشکر به بچه‌ها. ما دانشگاه شدن میخواستیم، نشد، سبب‌ها زیاد بودن، رو افتاده نشدیم. از الف اکادمی شروع کردیم، هزارها نفر در آن خواندند، 2300 نفر ختم کردند و صاحب کسب و کار شدند. دیدن چقدر رشد کردن آنها، دیدن صفت زندگی آنها چقدر بهتر شده، از یک لذت است ناگفتنی. ما نیت کردیم از دیر، از اول نیت کردیم که بانک اسلامی میشیم و بانک ملی مراجعت کردیم. 1 بار مراجعت کردیم، اجازت نامه ندادند. 2 بار، 3 بار اجازت نامه ندادند. باز مراجعت میکنیم. ما در پاکستان کار شروع کردن شدیم، با لیسنس بانکی اجازت نامه گرفتن نتوانستیم. باشد خدا خواهد راهمان را میابیم، با دیگر راه شروع میکنیم، باز پیش میرویم. حالا این اولی قصه است دوستان، باوری دارم حالا باز بسیار میغلطیم، اما باز میخیزیم، راهمون را دوام میدیم. و 100 سال پس وقتی قصه الف را مینویسند میگویند این مردم کوهستان از کجا آمده جهان را آبادتر کرد، صفت زندگی مردم را بهتر کرد. من باوری کامل دارم که روز می شود که ما بهترین فینتک اسلامی در جهان می شویم. روز می شود ما بهترین بانک رقمی در جهان می شویم. روز می شود ما بهترین تعلیمگری آنلاین در جهان می شویم. تا وقت دوستان، تا وقتی که ما در کمبودی ها حکمت برکت دیده توانیم، تا وقتی که دوستان ما با نیتی نیک مهنت دوستی کنیم، با 6 ساعت در یک هفته دور رفتن نمیشود، شب و روز حرکت کنیم، تا وقتی که ما دست جمعانه و یک جایه میدان میخونیم به مسئله های مشکل و هر دفعه که میغلطیم باز به پای خود خسته راهمان را دوام میدیم، ایستادگری میکنیم. تشکر زیاد.